من بچه شیعه هستم، خدا را می پرستم، خدای پاک و دانا، مهربان و توانا. پیامبرم محمد که با او قرآن آمد، دین را به ما رسانده، او ما را شیعه خوانده. دختر او زهرا بود، فاطمه کبرا بود، فدای دین شد جانش، لعنت به دشمنانش. در روز عید قدیر بر ما علی شد امیر، امیر مؤمنین است، امام اولین است، امام دوم ما بخش